ما هستیم و روایت الخمس بعد المعونه، یعنی معونه خمس نداره. وقت معونه یعنی چی؟ ظاهرش یعنی اونی که مصرف میشه. وقت روایت دیگه حضرت فرمودن فی کل عام، یعنی معونه اون سال باشه، معونه باشه عرفن. و خودش را گفته معونه، اما معونه رو معنا نکرده. وقت ما باید دونیم عرف معونه رو چی میگه، یعنی مصرف، ظاهرا یعنی مصرف. وقت قید دیگه گفته معونه اون سال. پس دو تا قید داره، یکی باید معونه باشه و معونه اون سال باشه. اگه فرض کنید از سود امسال برنج خرید برای زن و بچهش برای 2 سال، اونی که معونه امساله، مصرف امساله، اون خمس نداره. اما اونی که معونه سال دیگه است، از سود امسال خریده، اون خمس داره، چون سنه نیست.